هی گایز، حدس بزنید چی شده؟ امروز آخرین روز مدرسه است، یعنی آخرین امتحانمون که بدم دیگه تموم میشم. یی! آخرین امتحانمون دینیه، ولی خدا رو شکر آسونه. خوندم و الانم برم آماده شم که بریم دیگه. بریم یونیفرم سکسی ما بپوشیم. چه گیزه همه چیه وقتی که الان ما هم خورش دید. خب بچه الان ساعت 8:22 است. خیلی زوده، من 9:30 امتحان دارم. نمیدونم چرا همه زود آماده شدم واقعا. خب برنامه داریم که بعد امتحان بریم دم دریا بشینیم، یه چیزی بخوریم. با اینکه آفتاب خیلی تنده قراره که به مناسبت تموم شدن امتحانمون یه گوی بخوریم. نمیدونم. اوکی گایز، لیتس گو. دنبالم میخوایم بریم مدرسه. آره اینا هم بچه های مدرسه از امتحان برمیگردن. خب رنا، امتحاناتو خوب دادی؟ بریم این بستنی فروشیه. خب دوستان، ما هیچی گیرمون نیومد، انقدر چسبازی و کافه و رستوران. میخوایم بریم سوپرمارکت. وای برم. فقط اعصاب متحرک. نوشابم. این نوشابه نیست که خب بچه ها، ما مجبور شدیم که دوباره به همون خونه برگردیم. اومدیم خونه رنا جون. هیچ وقت از اینا بخریم. آره از اینا بخریم. من خوره مردم نوکری کنم. پولم هم نمیدن. بدتر سرم به تو. وای شوگا. این دکور اتاق رناست. تنها جایی که دوست دارم همینجاست. و دیگه چی داریم؟ دیگه کتابای رنا. خب بچه ها، دور دیگه تموم شد. من رنا راهمون از هم جدا کردیم. الان میخوام این لباسی که تنمه رو تریفتش کنم. میخوام که دوباره بازسازیش کنم. اینطور
چطوره؟ تموم شد، یعنی تموم نشده، فقط مونتاژ کردم و چیزی که مونده یکم دیگه کار دیگه روش انجام بدم دیگه تموم میشه و فعلا تا همینجا بسته.